سلام خدمت همه دوستای عزیزم. من فرشاد حسینی هستم، کارآموز رشته تئاتر. امروز اومدیم تا در رابطه با چگونگی شکل گرفتن تئاتر و تاریخچه تئاتر و اینکه تئاتر از کدوم کشور به وجود اومده، سیر تکاملی تئاتر رو می‌خوایم با هم دیگه نگاه کنیم و بهش بپردازیم، یک نگاه کلی به تئاتر داشته باشیم و اینکه بدونیم چه نفراتی توی تئاتر اومدن، اولین نفرها کیا بودن، بهترین ها کیا بودن، هر کدوم در دوره خودشون رو جدا جدا بهشون میپردازیم. برگردیم به من خیلی دوست دارم از همین اواخر شروع کنم به صحبت کردن برای شما، اما خیلی دوست دارم ریشه‌ای رو با هم دیگه پی بگیریم و از ابتدای شکلی تئاتر براتون صحبت کنم. برگردیم به یونان باستان، جایی که از اونجا تئاتر اومد، جایی که خدایان اسطوره‌ای بوده شکل گرفتن، جایی که ادیان مختلف بودش. یونان باستان، همونطور که بهتون گفتم توی یونان باستان خداهای متفاوتی وجود داشته، اسطوره‌های متفاوتی وجود داشته و اینکه فرهنگ غنی وجود داشته و همین امر باعث میشه تا مردم نسل به نسل داستان‌های خودشون رو برای یکدیگر تعریف کنن. شاید باورتون نشه ولی همین تعریف کردن داستان‌ها از نسلی به نسل دیگر بسته به نیاز اون روز خودشون که تغییراتی درش ایجاد می‌کردن رو تئاتر نام داشت. و این بود که چگونگی شکل گرفتن تئاتر پدیدار شد. یعنی با داستان تعریف کردن داستان هر نسلی برای نسل دیگر تئاتر شکل گرفت. باید بهتون بگم که جایگاه تئاتر نزد مردم یونان باستان بسیار جایگاه والایی داشت و تمام مراسماتشون رو با تئاتر شروع می‌کردن. خب تئاتر به این معنی که ما امروز تئاتر می‌دونیم در اون دوره نبوده. یونانی‌های باستان می‌اومدن برای اینکه بخوان تئاتر رو اجرا کنن در ستایش خداوندشون این کار رو میکردن و بیشترین و بهترین خدایی رو که اون زمان پرستش میکردن خدای دیونیسوس بوده. این خدا بیش از 10,000 سال مورد پرستش قرار گرفته. خب حتما میخواید بدونید که دیونیسوس کی بوده. دیونیسوس یک خدای افسانه‌ای و اسطوره‌ای بوده که میگم حدود 10,000 سال مورد پرستش قرار گرفته و جالبه بدونید پدر دیونیسوس زئوس بوده و مادر دیونیسوس شخصی بوده به نام سیسیلیه که کاملا انسان بوده و زئوس که کاملا خدای اسطوره‌ای بوده. یعنی دیونیسوس یک نیمه انسان و نیمه خدا بوده. زمانی که تئاتر خواست شکل بگیره مردم به صورت دسته‌های بزرگ و طولانی تشکیل شده بود از زن و مرد در مسیرهای طولانی راه می‌افتادن و به سمت دره‌ای می‌رفتن. در این دره شاعری یونانی به نام آریون شعرهایی رو می‌سروده که در اون زمان به این نوع شعرها دیترامپ میگفتن. اگه بخوام یک مقدار در رابطه با این شاعر یونانی که آریون نام داشت براتون صحبت کنم، باید بدونید که آریون ساکن جزیره لسبوس بوده، همون جزیره‌ای که ما الان براش سعی می‌کنیم تا بهش برسیم ولی بهش نمی‌رسیم متأسفانه. البته 50 بعضا میرسن بعضا نمیرسن. اون جزیره ساکن بوده و اینکه انسان بسیار والا مقامی بوده و ادبیات خیلی خوبی رو در زبان خودش تونسته گسترش بده و به دیگران آموزش بده و اینکه تغییرات بسیار زیادی در دیترامپ ایجاد کرده و اینکه هیچ اثری از این خواننده خیلی بزرگ به جا نمانده جز یک آثار که اون هم یا توهمات دیگرانی که برای ما به جا گذاشتن یا شاید هم واقعیت باشه. من در مورد این موضوع دقیقا نمیدونم و هر جایی هم که برای شما عزیزان سرچ کردم چیز خاصی نتونستم پیدا کنم، چرا که کتاب تاریخ کتاب بسیار قطور و سنگینی هستش. تنها آثاری که از این دوست بزرگوار برای ما به جا مونده اینه که در آخرین مراسمی که داشتن اجرا می‌کردن خب پول زیادی رو به دست آورده بودن، طلا و جواهر زیادی رو به دست آورده بودن. در حین بازگشت به خانه توی کشتی این پول و طلا و جواهرات نظر خیلی از انسان‌ها رو به خودش جلب میکنه، همچنین دزدایی که توی دریا بودن. این دزدای دریایی طلاها رو میبینن، به کشتی آریون حمله میکنن و آریون رو میگیرن. آریون از اینها یک خواهش میکنه به عنوان آخرین درخواستی که از اینا داشته این بوده که میتونم من برای آخرین بار یک شعر رو اجرا کنم، یک سرود رو اجرا کنم و بعد منو بکشید. در این نبردم که طلاها برایشون مهم نبودش و اینکه این شخص شخیصی بوده زمان خودش، این اجازه رو بهش میدن به بالای کشتی میره، به بالای عرشه کشتی میره و شروع میکنه به خواندن
شعر. و خیلی جالبه تمام دریانوردان هم با او شروع میکنن به همخوانی. ببینید این شخص چقدر شخص معروفی بوده و همه دوستش داشتن که همه سروده هاش رو از حفظ بودن. بعد از اینکه سرودش تموم میشه یک مقداری طلا رو با خودش ور میداره و به داخل آب میپره. یعنی این آخر کارش نبوده. از اونجایی که این داستان میگم یک داستانیه که هیچ کس نمیدونه چقدر واقعیه و چقدر واقعی نیست، زمانی که به آب میپره یک دلفین میاد و اونو میگیره و به یک جزیره میرسونه. توی اون جزیره حاکم ظالمی زندگی میکرده که از قضا از دوستان نزدیک آریون بوده. آریون داستان رو برای اون تعریف میکنه. این حاکم ظالم با اطلاعاتی که کسب میکنه دوزای دریایی رو پیدا میکنه، اونها رو به سزای اعمالشون میرسونه. و در خلاصه این رو باید براتون بگم که این دو شخصیت داستان ما که آریون و دلفین هستن به صورتهای فلکی تبدیل میشن و از اونجا به بعد از آریون به اسم لیرا یاد میشه و از دلفین نیز به اسم دلفینیوس یاد میشه. این جلسه اول ما به پایان رسید. امیدوارم براتون خسته کننده نباشه. امیدوارم مطالب جدید رو یاد گرفته باشید. خوشحال میشیم اگه کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و همینطور زنگوله‌اش رو به صدا در بیارید. مطمئن باشید مطالب خیلی خوبی رو ما برای شما تدارک دیدیم و با قدرت بیشتری از این بعد قرار ظاهر بشیم. خیلی خوشحال میشیم که مهمون خونه‌های شما باشیم و نگاه زیباتون رو روی خودمون احساس کنیم. بدرود دوستان عزیزم.